رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. همه چیز از 17 سال قبل زمانی شروع شد که زن برادرم شماره تلفن ناشناسی را از جیب شوهرش پیدا کرد. آن زمان ما در روستا زندگی می‌کردیم و پدرم از طریق کارگری در زمین‌های کشاورزی هزینه‌های زندگی ما رو تامین می‌کرد. زن برادرم شماره تلفن رو به من داد تا با اون شماره تماس بگیرم تا راز خیانت برادرم فاش بشه. چرا که زن برادرم تصور میکرد شوهرش به اون خیانت میکنه و آن شماره هم روی تکه کاغذ نوشته شده بود. مربوط به یک زن است. اما وقتی از تلفن ثابت منزل با آن شماره تماس گرفتم مردی 45 ساله پاسخ داد که در شیرینی فروشی کار میکرد و شماره تلفن هم مربوط به فروشگاه شیرینیجات بود. خلاصه این تماس زندگی و سرنوشت منو دگرگون کرد و به تباهی کشوند. چرا که آن مرد با چرب زبانی و جملات احساسی عقل منو دزدید که در آن زمان در یک سن هیجانی و احساسی قرار داشتم. این گونه رابطه من و حسن آغاز شد. حالا دیگه مدام به دور از چشم اهالی منزل با او تماس می‌گرفتم و چند ساعت با هم صحبت می‌کردیم. حسن مدعی بود 2 فرزند خردسال دارد و جدا از همسرش زندگی می‌کنه، چرا که علاقه‌ای به همسرش نداره و اکنون نیز از خونه قهر کرده و رفته. بالاخره اون با چرب زبونی‌هاش طوری مرا فریب داد که وعد و وعیدهایش شدم و با پیشنهاد اون از خونه فرار کردم. حسن ادعا میکرد اگر از خونه فرار کنم در شیرینی فروشی با هم زندگی میکنیم. من هم که دیگه احساس و عاطفه به عقلم غلبه کرده بود پیشنهادش رو پذیرفتم، چرا که میترسیدم خانواده‌ام از پول زیاد هزینه تلفن متوجه ماجرا بشن. این گونه بود که شبی به طور پنهانی از خونه فرار کردم و پیش اون رفتم. حسن منو به خونه خواهرش برد و حدود 1 ماه در اونجا زندگی کردم تا اینکه همسرش متوجه ماجرا شد. نه تنها طلاق نگرفت بلکه به سر خانه و زندگی خودش برگشت و در کنار فرزندانش قرار گرفت. در این شرایط برادرم که از طریق همسرش در جریان شماره تلفن ناشناس قرار گرفته بود منو پیدا کرد و به سراغم اومد. اون گفت میدونیم که بچگی کردی و فریب خوردی، اگه به روستا بازگردی همه ما تو رو میبخشیم. ولی من که میدونستم همه اهالی روستا و اطرافیام طلاق منو امر زشت میدونن و به کسی که طلاق میگیره به چشم دیگه نگاه میکنن پیشنهاد برادرمو نپذیرفتم و در حالی که نزد حسن مونده بودم و تقریبا همسن و سال دختر کوچکشم بودم. بعد از این ماجرا حسن هم دیگر همسر و فرزندانش رو فراموش کرد و در کنار من به زندگی ادامه داد، به گونه‌ای که تا 10 سال بعد هیچ ارتباطی با یکدیگر نداشتن، تا اینکه آخرین فرزندش هم ازدواج کرد و به دنبال سرنوشت خودشون رفتن. ولی در این وضعیت همسر حسن از او شکایت کرد و او هم منزل 2 طبقه کلنگی رو به اونها داد تا در آن زندگی کنند. به این ترتیب من و او زندگیمون رو از صفر شروع کردیم و در حالی که صاحب 2 دختر و پسر بودیم مرثیه هنگفتی از مادر حسن به اون رسید و صاحب ملک و املاک شد. اونجا بود که همسر حسن بلافاصله تقاضای طلاق و مهریه کرد تا با اموالی که از املاک شوهرش دست پیدا کرده برسه. به همین دلیل حسن ترفند صنعت‌سازی رو شروع کرد و خودرو، باغ و فروشگاه رو به طور سوری به نام من قولنامه کرد تا چیزی جز همون منزل کلنگی نصیب همسرش نشه. اون مدعی بود که همسرش هیچ زحمتی برای به دست آوردن این اموال نکشیده و حقش نیست که بخواد چیزی از این املاک به دست بیاره. من هم برای اینکه شوهرم اموالش رو از دست نده باهاش همکاری کردم تا دست همسرش رو از این اموال کوتاه کنه. توتیا نام همسر اون بود که وقتی اوضاع رو اینگونه دید و دوندگی‌هاش به نتیجه نرسید طلاق گرفت و پی زندگی خودش رفت. هنوز 2 سال از ماجرای طلاق همسر حسن نمیگذشت که 2 فرزند اون هم از همسرهاشون طلاق گرفتن و پیش مادرشون برگشتن. مدتی بعد توتیا به دلیل زجر روحی که بهش وارد شده بود دق کرد و از دنیا رفت. از اون روز به بعد پای فرزندای
حسن هم به زندگی ما باز شد و اونها کنار پدرشون قرار گرفتن. در این شرایط بود که باز هم حسن با چرب زبانی دوباره ملک و املاک رو از من گرفت و به نام فرزنداش سند زد. دیگه کاری به من نداشت. من هم که حیرت زده مونده بودم از اون شکایت کردم، ولی باز هم اون ترفند سندسازی رو شروع کرد و حالا قولنامه‌ای درست کرد که مثلا مستاجر پسرشه. اون حتی به اتهام عدم تمکین از من شکایت کرد و همه لوازم منزلم رو برد، چرا که مدعی بود من جهیزیه‌ای از منزل پدرم براش نبردم که حالا لوازمی داشته باشم. اکنون هم منزلی در یکی از شهرک‌ها اجاره کرده و همه لوازمو به اونجا برده تا من هم به اون خونه برم، اما میدونم که این هم یکی از نقشه‌های مکارانشه، چرا که قبلا همین بلا رو سر توتیا آورده بود. اون خونه رو اجاره کرده بود و بعد هم اجاره خونه رو نداده بود و صاحب خونه لوازم توتیا رو روی سر همسرش آوار کرده بود. حالا هم قصد داره همچین نقشه‌ای رو برای من اجرا کنه. از قدیم گفتن چاه مکن بهر کسی، اول خودت بعدن کسی. جسارت اجرایی کردن ایده هایت را داشته باش، وگرنه همیشه جهان پر بوده از ترسوهای خوشفکر. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.
say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my I like your style. Ooh, you make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. Dance for me, oh. Never seen anybody do the things you do before. Move for me, hey. If you're done, I'll let you do it all again. I said, dance for me, oh. Never seen anybody do the things you do before. Move for me, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I sing you every time. And for my I like your style. You make me wanna cry. And now I'm ready to see you dance just one more time. So they say, Dance for me, oh. Never seen anybody do the things you do before.